سلام وقتتون بخیر. دوستیش توی سه داریم. میخوایم براش رمیق نصب کنیم. مارک ایزد پاور هست. کاری نداره، خیلی راحته. با ما همراه باشید. بهتون میگم که خیلی راحت خودتون نصب کنید. اولین کار یه پیچ 10 اینجا هست. خب آچار 10 میخوره. پیچ 6 آچار 10 میخوره. اینو باز می‌کنیم. یه پیچ اینجا هست. اینم بس رو باز می‌کنیم. خب اینم کشوی بکشیم بالا 10 میاد. اینو که باز کردیم ادامه بده توضیح میدم. خب تمام شد. اینجا کسی. الان این گیرا باید ببینید این کارو نشه. دو داده یعنی نمیشه.
تموم شد. اینم فیلم آخر از نسل. دوستان لایک فراموش نشه. اگر فیلمو تو یوتیوب میبینید حتما سابسکرایب کنید و اگرم داخل اینستاگرام میبینید فالو فراموش نشه. یه رخ خوشگل داره ماشینش، حال میکنم. کلا سفید برفیه، میگن سفید برفی. اینم از رخ عقب ماشین، یه کار شیک و جالب معرفی کرده. چراغ خوشگل همین که میبینید، رخ قشنگ با ایزوزم خودسایی. این رمیرم نصب شد و تمام. دوستان ممنونم که ما رو حمایت میکنید و دنبال میکنید. از اونایی که تا اینجا ما رو حمایت کردن و فیلم تا آخر دیدن سپاسگزارم. موفق باشید. خدا نگهدار.